سرش بذارم تو فشار بده. هر وقت گفته الان بریم. بذار من بیام از این زاویه بگیرم. خب بریم آقا. بریم. دستم آب کرد. دست آب کرد. سینه خیلی داغ شد. منفیه. من دستم روش بود. داشت میگرفت. دستم یه دستی بردم. بریم آجمه چی؟ باید کج میدارم؟ نه نوکش رو بذاری لب این فشار بدی که بپاچه اون تو. فهمیدی؟ هر وقت گفتم زیاد نپاچه. سب کن. مثبتش نزدی کنه. نه اول بذار منفی جاشو میزین کنم. الان منفی میزینه. آره. سب 1 2 برو. این حرفا هم حذف کنین از فیلم. حالا برو. بریم. برو.